انتخابات 11 دوره مجلس شورای اسلامی کمتر از یک هفته باقی مونده. مجلس نقش بسزایی در تدوین قوانینی که مبنای توزیع امکانات و منابع اقتصادی کشور است داره و برای همین در گفتگوی اقتصادی صبحانه با خبر امروز به ساختار و کارکرد این نهاد در چگونگی توزیع امکانات و منابع در میان شهروندان میپردازیم. همراه هستیم با احمد علوی اقتصاددان و استاد دانشگاه از سوئد برای گفتگو. آیا علوی، مجالس قانونگذاری چه نقشی رو باید در توزیع امکانات و منابع اقتصادی کشور بازی کنن و کارکرد مجلس شورای اسلامی در این عرصه چیست؟ خب طبیعی است اگر از منظر اقتصاد سیاسی به این سوال بپردازیم و نه از منظرهای دیگه، مثلا منظر سیاسی یا منظر حقوقی، طبیعی است که مجالس با بخصوص در دموکراسی ها و البته در شرایط انتخاب رقابتی، شفاف، منصفانه و جامع که همه شهروندان رو مشارکت بده، همه جریان‌های سیاسی و اون جریان‌های سیاسی نمایندگی بکنن مردم رو، کارکردش اینه که منابع کشور، اهم از منابع قدرت، نفوذ سیاسی یا منزلت اجتماعی یا منابع اقتصادی و مالی رو و فرصت‌های شغلی رو البته به طور مناسب توزیع بکنه، به این معنا که حد اکثر این منابع رو توزیع بکنه بین حد اکثر شهروندان و مانع تبعیض بشه. اما در چارچوب نظام ولایت فقیه خب این البته کارکرد وجود نداره، چرا که انتخابات البته از پیش نتیجهش تعیین شده و چینش صورت گرفته به جای انتخابات. این به این معناست که به هر حال یک اقلیتی در حاکمیت مشارکت دارن و کارکرد مجلس اینه که این رانت‌ها، امتیازها و اون منابع رو در میان این اقلیت توزیع بکنه و اونهایی رو که به هر حال متابعت نمی‌کنن رو بیرون بیاندازه از مجلس و نیروهای جدیدی رو که سرسپرده هستند رو وارد مجلس بکنه. خب آقای علوی، با توضیحاتی که مطرح کردین، چه نقشی مجلس آینده خواهد داشت در توزیع امکانات و منابع اقتصادی؟ مجلس جدید که با به هر حال نظارت استصوابی و به شکل شدید انجام شده این نظارت و البته نهادهای نظامی امنیتی دخالت دارن، دیوان سالاری حکومت باعث شده که به هر حال نیروهایی که سرسپردگیشون کم شده یا نشون ندادن اینها کمتر مشارکت بکنن یا از مجلس خارج بشن و به هر حال کارکرد این مجلس این میشه که رانت‌ها، امتیازات و به هر حال امکاناتی که در جامعه هست بین این افراد توزیع بشه. و البته یک نقش دیگه هم داره این مجلس، اینه که تحکیم بکنه این به اصطلاح توزیع تبعیض آمیز منابع رو در میان این اقلیت که در چارچوب گذر به رهبر بعدی، چون به هر حال با توجه به اینکه جامعه سیاست در ایران متحول میشه با رفتن رهبر فعلی و آمدن رهبر جدید، اون منابع به شکل به اصطلاح محدود تبعیض آمیز در میان همین گروه اندک تثبیت بشه تبعیض. خب آقای علوی، چه معنایی میتونه داشته باشه مشارکت یک شهروند در رأی‌گیری مجلس شورای اسلامی برای کسی که در دایره مرکزی قدرت رسمی کشور نیست؟ خب اگر این مطالبی که مطرح شد رو بپذیریم، معنای مشارکت در انتخابات اینه که به هر حال ما با شرکت در انتخابات کمک میکنیم به اینکه توزیع منابع در میان اون گروه اندک تثبیت بشه و به زبان دیگه رأی دادن در مجلس با این شرایط که رقابتی نیست، شفاف نیست، آزادانه نیست و همه مشارکت ندارن، همه جریان‌های سیاسی جامعه ایران، به معنی رأی دادن به تبعیض هست و بنابراین نتیجه اون فساد بیشتر اقتصادی مالی و البته تباهی جامعه خواهد.